سلام، من نسیم هستم و اینجا توی کانالم مت وید نسیم میخوام بهت یاد بدم چطور هر معادله جبری رو که بهت دادن به راحتی بتونی حل کنی. با من همراه باش. توی این قسمت قراره با هم در مورد معادله ها صحبت کنیم. بچه‌ها این قسمت رو در نظر بگیرین، به این قسمت نگاه کنید. 3x به اضافه 1. این 3x به اضافه 1 که من اینجا دارم یک عبارت جبریه. من به جای x هر عددی میتونم بذارم و این عبارت جبری هر بار که من یک عدد میدم یک مقدار جدیدی به من میده. من اگه به جای x 1 بذارم 3 به اضافه 1 مقدارش میشه 4. اگر به جای x 2 بذارم 3 دوتا 6 به اضافه 1 میشه 7. اسم این عبارت جبری رو میتونم بذارم مثلا s. خب که اگر من به x هم 1 بدم s من مقدارش میشه 4. اگر به x 2 بدم s مقدارش میشه 7. اگر به x 0 بدم s مقدارش میشه 1. پس این یک عبارت جبری بود. به جای متغیرم هر عددی میتونم بذارم و مقدار عبارت جبری هر بار یک عدد جدید میشه. اما اینجا ببینید 2x مساوی 6 یک عبارت جبری با یک متغیر برابر با یک عدد شده. بچه ببینید 2x یعنی 2 ضرب در x، 2 ضرب در x شده 6، 2 ضرب در یک مقدار مجهول شده 6. اون مقدار مجهول، اون متغیر من مقدارش 3 بوده، 2 3 تا میشه 6 تا. ببینید فقط یه عدد به دست اومد. پس عبارت جبری و معادله فرقشون توی اینه. ما توی عبارت جبری با یک متغیرمون میتونیم مقدارهای مختلفی به جای متغیر بذاریم، اعداد مختلف به دست بیاریم. اما عبارت جبری که برابر با یک عدد باشه فقط یک عدد جوابشه. ببینید حالا من اینو بیام تغییر بدم. 2x به اضافه 1 یک عبارت جبریه برابر با 7 بشه. خب حالا چه اتفاقی میافته؟ اینو چطوری حل کنیم بچه ها؟ پس عبارت جبری میتونه فقط مثلا حاصل ضرب یک عدد و یک متغیر نباشه، میتونه به این شکل باشه. میخوایم امروز یاد بگیریم چطور این معادله ها رو حل کنیم. خب این مثالی که اینجا حل کردیم ساده ترین نوعش بود. ببینید چطوری قراره اینو حل کنیم. بچه بیایید همیشه زیر این مساویه یه خط بکشید، انگار یک دیوار ایجاد میکنید. این طرف میشه چی؟ عبارت جبری و این طرف یک عدد. درسته؟ البته تو این سوال یه طرف عبارت جبریه یه طرف عدده، ممکنه تغییر کنه. ببینید من اولین کاری که انجام میدم اینه متغیرم رو پیدا کنم. متغیر من xه. متغیرم و عددی که توش ضرب شده بهش میگیم چی؟ این مجهوله، این x مجهوله، این ضریب مجهوله. x متغیره، 2 ضریب متغیر ماست. این مجهول و ضریبش یا متغیر و ضریبش رو تنها میذاریم. پس این طرف سمت چپ جایگاه متغیر ماست، سمت راست جایگاه عددهای ما هستش. من اینجا 7 رو دارم، 7 عدده. این یک باید تکلیفش روشن بشه. توی جایگاه متغیر ایستاده، نه باید بره سمت دیگه. چون میره سمت دیگه علامتش عوض میشه. یا به عبارت بهتر من میخوام این یک رو از بین ببرم. چیکار کنم؟ این با قرینش از بین میره. یه منفی 1 اینجا میدم، یه منفی 1 اینجا. ببینید 1 و منفی 1 با هم دیگه میره، میشه 0. 7 منهای 1 رو الان دارم که جوابش میشه 6. 2x میشه 6. خب حالا چطوری اینو حلش کنیم؟ یا میتونیم بگیم 2 ضرب در چه عددی میشه 6. خب برای اینجا ساده است، ولی برای قسمت‌های دیگه، برای عددهای دیگه ممکنه سخت‌تر بشه. پس از اون استفاده نمی‌کنم، راه ذهنی حل نمی‌کنم. میگم چی؟ میگم این 2 باید از بین بره. 2 توی x ضرب شده. چه کار کنم که از بین بره؟ تقسیم میکنم.
من 2 رو میخوام از بین ببرم. وقتی یه کاری رو برای یه طرف انجام دادیم باید برای طرف دیگه هم همون کار رو انجام بدیم. خب 2 تقسیم بر 2 میشه 1. پس این میشه 1x، اینجا که مساوی میشه 3. پس من اینو باید بنویسم. این شد جواب نهایی ما. 2x به اضافه 5 مساوی با 8. اینو چطور حل کنم؟ گفتیم متغیرمون رو پیدا میکنیم x، ضریب متغیرم 2، پس 2x رو مینویسیم اینجا. درسته؟ این 5 عددمونه، باید از بین بره، مثبت 5، پس من یه منفی 5 اینور اضافه میکنم، یه منفی 5 این طرف اضافه میکنم. اینا قرینن با هم میرن. 8 منهای 5 3. کاری میکنم x تنها بشه، پس طرفین رو یعنی این طرف و این طرف معادله رو تقسیم میکنم به چه عددی؟ میخوام 2 از بین بره که x تنها بشه. تقسیم بر 2 تقسیم بر 2. 2 با 2 میره میشه x. این هم میشه 3/2. بچه پس جواب یک معادله میتونه یک عدد کسری باشه، میتونه عدد منفی باشه، میتونه مثبت باشه، حتی میتونه صفر باشه. پس فکر نکنید همیشه ما جوابمون یک عدد صحیح مثلا 2 3 منفی 5 باشه. نه، هر عددی میتونه باشه. 5x منهای 9 مساویه با منفی 23. دیوار رو میکشیم. 5x. بچه ببینید دیگه من نمیام بگم اینجا مثبت 9 اضافه میکنم این ورم مثبت 9. انگار در واقع دارم میگم این منفی 9 رو میبرم اون ور علامتش رو عوض میکنم. هیچ فرقی با اون کاری که سری قبل کردیم نداشت. اونجا می اومدیم میگفتیم میخوایم این منفی 9 رو از بین ببریم، پس مثبت 9 به این ور بدیم، مثبت 9 هم به این ور بدیم. حالا راحت ترش کنیم، به جای اینکه اینو اینقدر طولانی بنویسیم یهو میایم میگیم این منفی 9 رو میبریم این ور، هر چیزی که از یک سمت دیوار به سمت دیگه دیوار بره علامتش عوض میشه. منهای 23 به اضافه 9 میشه چند؟ میشه 14. علامت عدد بزرگتر. پس 5x شد منهای 14. میخوام x تنها بشه. هدف من از حل معادله اینه که x تنها بشه. پس طرفین رو تقسیم بر 5 میکنیم. x مساویه با منهای 14 پنجم. پس جواب ما اینه. این معادله رو با هم حل کنیم. بچه ببینید هر دو طرف معادله عبارت جبریه. پس دیوارم رو میکشم. بچه ها سعی کنید همیشه این دیوار رو بکشین که یادتون بمونه چی قراره کجا بره. من این سمت میخوام متغیرم باشه، این سمت هم عددم باشه. خب من 2x متغیرم بود نوشتمش، این ورم من دارم، درسته؟ علامتش چیه؟ مثبت. پس من میارمش این طرف دیوار. هر چیزی که از یه طرف دیوار بره طرف دیگه علامتش تغییر میکنه. اینجا من منفی 8 رو دارم سر جای خودشه، منفی 9 میاد پیشش میشه چی؟ مثبت 9. ببینید در واقع انگار ما این کار رو انجام دادیم. 2x منهای 9 3x منهای 8. من اینجا مثبت 9 گذاشتم، خب تا این از بین بره. حالا باید این 3x هم جابجا کنم، پس این ورم منهای 3x میذارم تا اینا دوتا هم قرینه بشن با هم برن. در نهایت 2x منهای 3x منهای 8 به اضافه 9. ببینید مثل هم شد. خب این روش راحت تره که شما سعی کنید x ها رو بیارید یک طرف، اعداد رو ببرید یک طرف. 2x منهای 3x هم نام هستن، یکی مثبت یکی منفی از هم کم میشن، میشه منفی x. منهای 8 به اضافه 9 میشه مثبت 1. من میخوام x تنها بشه، یعنی هیچ علامتی نداشته باشه، پس طرفین رو تقسیم بر منفی 1 میکنم. منفی در منفی مثبت، پس میشه x. مثبت در منفی میشه منفی 1. اینو با هم حل کنیم.
5x منهای 9 مساویه با 3x. اول دیوارمون رو میکشیم، 5x، 3x رو میاریم پیشش. ببینید x ها یه طرف، عددها یه طرف. 5x رو مینویسم، x با متغیرش این مثبته، میاد سمت دیگه دیوار، میشه چی؟ منفی 3x. منفی 9 عدده، باید بره سمت دیگه، منفیه میره سمت دیگه، میشه مثبت. 5x منهای 3x 2x، اینم 9. خب 2x مساویه با 9 یعنی چی؟ x باید تنها بمونه، طرفین تقسیم بر 2، x 9 دوم. اینم جواب نهایی ما. بچه من یه وقتایی این سوالو که به بچه ها میدم میبینم که نمیتونن راحت حلش کنن، دیوار رو میکشن اما میبینن که عددی نیست که بخوان ببرن اون طرف، یا عبارت جبری نیست که بخوان مثلا متغیرمون رو بیارن این طرف. خب میمونن. حالا چیکار کنیم بچه؟ این ساده ترین مدلشه. 3 ضرب در یه عددی شده 37. نمیدونم اون عدد چنده، چطوری باید اینو پیدا کنیم؟ بچه ما هدفمون همیشه اینه که x تنها باشه. خب من اینجا عددی نیست پیش 3x که ببرم پیش 37، درسته؟ پس باید کاری کنم x هم تنها بشه. خب طرفین رو تقسیم بر 3 میکنم، 3 با 3 میره میشه x، اینم میشه 37 سوم. به همین راحتی، نیازی به هیچ کار اضافه ای هم نیست. بچه اینجا من یه سری معادله برای شما نوشتم که حل کنین. خوشحال میشم که اینا رو برای من حل کنین و برام بفرستین، جوابها رو برای من بفرستین، یا توی کامنت یا از طریق ایمیل. بچه اگر از این ویدیو خوشتون اومده حتما کانالم رو لایک کنید و برای دریافت ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کنید. با این کار به من کمک میکنید که ویدیوهای بیشتر و بهتری رو برای شما تهیه کنم. تا مبحث بعدی، خداحافظ.